بدخشان حسی قشنگی مفرط به آدم می‌دهد. هنگامی که به این سرزمین سرشار از تغنی و ترنم سفر میکنی، سبزی عشق را در هر برگش میبینی. شرشر دریای کوکچش با تو گپ میزند و کوههای بلندش از غرورشان قصه میکنند. اگر شاعر باشی در اینجا شاعرتر میشوی و اگر عاشق باشی عاشقتر. بدخشان بوی عشق میدهد، بوی مهربانی. مردمانش معنای انسان بودن را به پیمانه بیکرانی میدانند. دریایش آوازی موسیقی جان را پخش میکند. درختانش تراوتی را برای ریشه های زندگی صدقه میدهند و برگهایش با آدم گپ میزنند. مهربانی و صمیمیت را در یک پیاله شورچای خوشمزه عشق با آدم می نوشانند و سپس عاشقانه برایت می خوانند: ای شوخ سر زلف تو را تاب کی داده، چشم عسل مست تو را خواب کی داده.